به نام خداوند بخشنده مهربان. سلام، از صدا فندی هستم و خوش اومدی به این ویدیو. امروز اومدیم یه چند تا نکته در مورد بازی ماینکرافت بهتون بگیم برای تازه واردا. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون بیاد. حتما برای حمایت از من، برای اینکه بهم انرژی بدید، چنل من رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و اگر هم دوست داشتین ویدیو برای دوستانتون بفرستید تا اونم نیز ببینن. عشق منید، بزن بریم سراغ این ویدیو بسیار خفن. Let's go. خب، اولین نکته که باید تو ماینکرافت رعایت کنید که 99% پلیرها این نکته رو رعایت میکنن، اونم چیه؟ اونم اینه که به درخت موش بزنید. به چه دلیل؟ به این دلیل که در آغاز بازی شما هیچ چیزی در اختیار ندارید. خب، نه ابزاری، نه سلاحی و نه پناهگاهی. خب، اولین کاری که باید انجام بدیم این است که ابزار اولیه را به دست بیاوریم. پس به سوی اولین درختی که میبینید قدم زده به آن مش بزنید. حالا هرچی درخت بتونید بیشتر بکنید بهتره. وسایل بیشتری میتونید بدید، بلوک درخت بیشتری میتونید داشته باشید. قدم بعدی اینه که سنگ جمع آوری کنید. بله، شما میتونید با سنگ فرنس بسازید و اگه همون فرنس رو بیاین با چوب ترکیبش کنید تو کرافتینگ تیبل، که کرافتینگ تیبل رو میتوانیم با استفاده از چوب بسازیم. استیک هم میشه یا همون نیزه چوبی رو میشه با همون چوب ساخت. حالا ما اگه بیایم سنگ جمع آوری کنیم خیلی بهتر میشه اجاق ساخت باش، مثلا همون فرنسی که گفتم ساخت، وسایل سنگی ساخت، خیلی بهترم هستش. حالا قدم بعدی اینه که یه پناهگاه موقت بسازیم. دقت کنید، میگم موقت، یعنی برای بازه زمانی بسیار کوتاه مدت. نگاه کنید برای چه پناهگاه بسازیم؟ توی ماینکرافت وقتی که ما اونجا تو اون ورد میایم فقط 10 دقیقه فرصت داریم که هر کاری که دلمون بخواد رو انجام بدیم. بعد از اون دقیقه هوا شب میشه و موجودات خطرناک اسپان میشه. پس بهتره که یه پناهگاه موقت بسازیم از چوب و سنگ و اینا، هر چیزی که دلتون میخواد بسازید، فقط سریع باید بسازید چون 10 دقیقه فقط زمان دارید. حالا من یه نکته هم بگم خدمتتون، اونم اینه که مثلا معمولا خونتون اگه نمیخوایم موقت بسازی، بهتره که در کناره های ویلیج خونتون رو بسازید که مثلا بدونید ویلیج هم غارت ببرید و کلا استفاده دیگه بکنید. قدم بعدی اینه که ما باید غذا پیدا کنیم. بعد از اینکه تونستیم غذامون رو پیدا کردیم، مثلا غذامون پیدا کردیم، میتونیم بیایم اون غذا رو به صورت خام نخوریم، مثلا تو اجاق بپزیمش با استفاده از چوبی چیزی و اون غذامون رو پخته کنیم، به قولی مزه دارش کنیم که حداقل جون بیشتری بگیریم. بعد از این کارا شما باید یه کاری بکنید و برین رو یه سری مشعل یا تورچ پیدا کنید که همینایی هستن که اینجا میبینیم. با استفاده از زغال و استیک میتونیم درستش کنیم. این روشنایی ها یا همین تورچ ها رو معمولا در کنار خونتون قرار بدین، چون شبا ممکنه اسکلتون و زامبی و اندرمن و اینا اسپون بشه. پس بهتره که در کنار خونتون تورچ بذارید که معمولا جاهایی که روشنه معمولا مابها اسپان نمیشون. پس این خیلی بهتره. بعد از اینکه اون روز رو با هزاران بدبختی گذراندید، بیا یه غار پیدا کنید. تو غار میشه چیکار کرد؟ میشه مواد خام رو جمع آوری کرد. مثلا آیرون، مس، دایمند، زغال، که زغال بهترین پیشنهاده برای اجاق و فرنس اینا. حالا بعد از این که ما تونستیم مواد خاممون رو توی فرنس میذاریم تا خالص سازی بشه، تا بتونیم باش کلاه، بلوز، شلوار و کفش بسازیم که ما به اینا میگیم یک زره بتونیم حداقل بسازیم. اونم فقط با این موادایی که بهتون میگن. یکی
با استفاده از چرم میشه ساخت، با استفاده از آیرون، با استفاده از طلا، با استفاده از دایمند، ندرایت، اینا با استفاده از اینا میشه ساخت این زره ها رو. کار بعدی این که باید بکنید این که کشاورزیتون رو آغاز کنید. ما ممکنه بعضی از روزا گشنه باشیم و غذای گوشتی نتونیم برای خودمون پیدا کنیم، پس بهتر است که بریم مزرعه های ویلیجر ها رو به غارت ببریم. بله حالا اگه تونستیم به غارت ببریم که تونستیم، ولی اگه نتونستیم باید بریم همچین شکلی بسازیم و توش گندم بکاریم، هویج بکاریم، تروب بکاریم، سیب زمینی بکاریم، بیا این ور بازار حراج. حالا دیگه با استفاده از هوی هم مثلا روی این درتا که بزنید میتونید اینا رو بکارید دیگه. اوکیه. بعد از این کار حیوان پرورش دهید. اگر مثلا آمد تو دیدید که مثلا محصولات مزرعتون کم داره میشه و نمیتونید جمع آوری کنید، بیاین مثلا دو تا مثلا حیوان مثل گاو، حالا فوش نمیدم نگران نباشی، میگم گاو مثال میزنم، 2 تا گاو رو بیایم اینجا جمع آوری کنیم و مثلا اونا زاده به دنیا میان، اون زادهشون بزرگ میشه، باز با یه گاو دیگه جفت میشه. همینجوری ما اگه همین کارو بکنیم یا عالمه میتونیم حیوان پرورش دهیم. حالا کار بعد این که باید بکنیم که الماس پیدا کنیم. الماس خیلی مهمه. الماس رو میشه باز از 2 طریق دست آورد. اولین طریقش که بدترینه، باید 3 سال بگردی تو اعماق زمین که بتونیم همین خوشگله رو به دست بیاریم. روش دوم با چیت دیگه. چیت حرامه، بهتر نکنید. حالا قدم بعدی امنیت خانه خود را ارتقا دهید، یعنی یه سری ابزار، یک سری سلاح بسازید برای خونتون که در برابر خونتون محافظت بشه از شما، یعنی خونتون از شما محافظت کنه و کلا مثلا ما یه چیزی به خونه شما حمله نکنه. کار بعدی که باید بکنید اونم اینه که پورتال نتر، این ندر نتر زده داداشمون، نتر زده، چیزی نیست. حالا یه با ابسیدین باید بیایم یه همچین دوازه‌ای بسازیم. ابسیدین که باید یک دریاچه لاوا پیدا کنیم که داخلش اگه آب بذاریم ابسیدین همچین شکلی به وجود میاد. دریاچه لاوا هم دیگه همون دریاچه مواد مذابه. اوکی. وقتی که وارد اون پورتال بشید باید یه قلعه رو پیدا کنی. حالا قلعه که نه، باید یه چهارراه رسولی رو پیدا کنی. 3 ساعت اینجا رو بگردی تا بتونی چند تا چست لوت کنی یا بازشون کنی که بتونی یه سری وسایل با ارزش بتونی به دست بیاری. در همین کار که مثلا آمدید یه عالم وسیع به دست آورید، پرو پلیر شدید دیگه، از پورتال که بیایم بیرون برای قدم های بعدی خود نقشه داشته باشه. یعنی مثلا هدفی داری برای مثلا کارهای دیگه تون، بیایم نقشه بکشی برای خودشون، مثلا به چه وسایلی برای انجام دادن این کار نیاز دارم و اینا. و این هم از این نکات، امیدوارم به دردتون خورده باشه. حتما کانال من رو سابسکرایب کنید و اون زنگوله کنارش هم فعال کنید، لایک هم بکنید این ویدیو تا ویدیوهای دیگر. بای بای.